زمین، سیاره‌ای که تنها خانه حیات در جهان به شمار می آید، دست کم بر پایه دانش ما. اما چرا زمین تا این حد ویژه است؟ پاسخها را باید در گذشته زمین یافت. برای رسیدن به پاسخها باید سفری در زمان رو به گذشته برویم. باید گام گذاشتن نخستین انسانها بر روی زمین را رهگیری کنیم. قرار گرفتن قاره ها را در مسیر برخورد با یکدیگر ببینیم. با دایناسورها روبرو شویم. به ژرفنای اقیانوس ها برویم، آنجا که مملو از گونه های شگفت است. سرمای طاقت فرسای عصرهای یخبندان را احساس کنیم و خشم شهاب سنگ های کیهانی را تجربه کنیم. باید به گذشته سفر کنیم تا تولد خود زمین. تنها آن زمان است که می توانیم داستان شگفت زمین را درک کنیم. آنگاه می توانیم بفهمیم چه رخدادهایی روی داده که امروز ما بر روی زمین هستیم. اما به هر گوشه این روند که نگاه کنیم، نظم و قانونمندی با حرکت این جهان در هم تنیده شده. چگونه سیارات منظومه خورشیدی ما پدیدار شدند، به دور خورشید به گردش در آمدند، بارها گرم و سرد شدند و مهمتر از همه بر روی یکی از آنها پدیده‌ای گام گذاشت که به زودی سکان کشتی تکامل را در دست گرفت: انسان. اما این نظم و قانونمندی تنها در مورد هر مرحله اعمال می شود؟ آیا تمامی پهنه هستی بر روی امواج حرکت خود به خودی شناور است؟ یا نیروی پیاپی کشتی تکامل را از لابلای صخره‌های سخت عبور می دهد و اجازه لنگر انداختن و سکون به این کشتی هموار در حال پیشرفت را نمی دهد؟ تبیین جهان، قسمت 74. تبیین ماتریال دیالکتیکی تکامل، اعتقاد به قانونمندی در عین رد از پیش تعیین شدگی و هدفداری. حالا تیتر بعدی: اعتقاد به قانونمندی در عین رد از پیش تعیین شدگی و هدفداری. در همین کتاب مطلب رو اینطور خلاصه میکنه: سرانجام در طبیعت بدون در نظر گرفتن فعالیت انسانها ضرورت کور حاکم است. پس ببینیم، ما که در منتهی علیه چپ طیف ضرورت رو پذیرفتیم، یعنی قرار دادیم در این قطب، ضرورتی بود که در کل آفرینش، در کل جریان وجود از پیش تعیین شده بود، خلاصه با قصد و غرض بود. ولی ماتریالیست‌های دیالکتیک که اونها هم تصادف رد کردند، ضرورت کور رو پذیرفتند، نه ضرورت فرزن آگاهانه رو. یعنی از یک طرف تصادف رد کردن، تکامل رم در مجموع قانونمند گرفتن، ولی از طرف دیگه این رو که جریان طبق جهت و هدفی به اینجا رسیده باشه رو
رد میکنن. خلاصه تر کنیم، به تکامل معتقدند، ولی همونطور که دیدیم اون رو گسترش بی هدف میدونند. اگر یادتون باشه خوندم جمله رو از فلسفه معاصر اروپایی که میگفت همه جهان گسترش بی هدفه، در زیر فشار عوامل محزن علت و معلولی صورت میگیره و جهان نه هدفی داره و نه معنایی. در دیدگاه ماتریالیسم دیالکتیک، سازوکار گسترش بی هدف چگونه است؟ دیدگاه ماتریالیسم دیالکتیک بر این باور است که پدیده ها به صورت قانونمند اما بی سمت و سو حرکت کرده، جهان در مجموع در حال گسترشی بی هدف است. اما چگونه حرکتی بی هدف می تواند قانونمند باشد؟ ماتریالیسم دیالکتیک پاسخ را در سازوکار و چگونگی این فرایند می داند. در این سازوکار جنگ ازداد درونی ماده موتور محرک حرکت پدیده است. کتاب جامعه شناسی نظری در این باره می گوید دیالکتیک یعنی تنشی در یک نظام، فرایندی که به وسیله آن تغییراتی بر پایه همان نقش و تضادهای حاصله رخ می دهد. بر پایه منطق دیالکتیک درون تمامی پدیده ها دو وجه کاملا متضاد و سازش ناپذیر وجود دارد. دیالکتیک یک وجه را تز و وجه دیگر را آنتیتز می نامد. در درون پدیده آن وجهی که نخست ظاهر شده و تمایل به ماندن و ثبات دارد تز است. وجه دیگر در مقابل تز ظاهر می گردد. وجهی که در تضاد و مبارزه با تز است و تمایل به تغییر دارد، این وجه آنتیتز است. کشاکش و نبرد میان تز و آنتیتز سبب حرکت و تغییر پدیده می گردد. تغییرات کمی انباشته شده در نقطه‌ای به صورت تغییری کیفی جهشی در پدیده ایجاد می کند. جهشی که پدیده را در فازی نوین وارد کرده که در آن تغییر ماهیت می دهد. حاصل این تغییر ماهیت پدیده‌ای نو می باشد. سنتز. دانشنامه علوم و ادیان می نویسد آغاز گذاره تز نام دارد، نفی تز آنتیتز نام دارد. سنتز مفهوم جدید است که از تضاد دو ایده و در نهایت تبدیل آنها به یک پیکره جدید ایجاد می شود. یک نمونه جامعه. برای نمونه در یک جامعه زیر حاکمیت استبداد، دیکتاتوری حاکم یک وجه تضاد است. وجهی که در جامعه غالب بوده تمام تلاشش حفظ نظم موجود و حاکمیت خود است. تز. از سوی دیگر وجه دیگر در این جامعه نیروهای انقلابی هستند که برای سرنگونی وجه دیگر یعنی دیکتاتوری مبارزه می کنند. نیروهایی که تمام تلاششان تغییر وضع موجود و برهم زدن ثبات ظاهری است. آنتیتز. حاصل ستیز، کشاکش و جنگ آشتی ناپذیر این دو وجه تضاد تمامی پدیده یعنی جامعه را به حرکت درآورده دچار تغییر، دگرگونی و انقلاب می‌گرداند. سنتز. دیدگاه ماتریالیسم دیالکتیک روند جنگ ازداد درونی پدیده و مثلث تز، آنتیتز و سنتز را سازوکار و عامل حرکت قانونمند و البته خود به خودی در تمامی پهنه‌های تکامل و از ابتدا تا انتهای هستی می‌داند. پس بنابراین جواب ماتریالیست های دیالکتیک روشنه.
از نظر اونها در کارگاه تکامل ما بیخود دنبال معنا و مفهوم میگردیم. جریان خود به خودی است، از ابتدا تا انتها. ابتدا انتهایی که البته من به مسامحه میگم، یعنی اونا در حالی که در جزء به جزء جریان، در اینکه این به این یکی تبدیل شد، قانونمندی رو میپذیرند، در کل جریان تکامل هم وقتی بذارین جلوشون میگن که نمیتونه تصادفی باشه بلکه نظم در کار هست و تکامل رو به طور منظم تبیین میکنند، ولی باز هم جریان در مجموع رو خود به خود میدونن. معنی خود به خود رو هم که خوندیم. برای اینکه مطلب رو ساده بکنم اجازه بدین همین موضوع رو پیاده بکنیم روی مثال ساده قدم زن خودمون. اگه اونجا پیاده بکنیم این حرفایی گفتم مثل این میمونه در این مثال که بگیم اولا قدم زنی که این پشت در حال قدم زدن هست با یک مکانیزم و خلاصه چگونگی قانونمند داره کار میکنه، داره قدم میزنه. مثلا همونطور که بارها گفتیم تناوب قدم ها، فاصله زمانی و مکانی رفت و برگشتش و الی آخر. پس اولا قدم زدن با یک مکانیزم قانونمند صورت میگیره. ثانیاً این هم که چرا اینجاست و به اینجا رسیده و چرا داره در اینجا قدم میزنه تصادفی نیست. یادتون باشه مکانیست‌ها میگفتن تصادفی اومده اینجا. نه، دیالکتیسیان ها میگن تصادفی نیومده، مطابق نظم به اینجا رسید. ثالثاً ولی نبر حسب یک هدف و یک برنامه که از پیش قرار باشه بیاد اینجا، خود به خود. ملاحظه میکنی؟ قانونمند داره قدم میزنه، تصادفی به اینجا نرسیده ولی خود به خود اینجا پیدا شد. همین رو ببریم روی مثال تیراندازمون. گرچه همه تیرها درست به هدف خوردند ولی هدفی در کار نبود، خود به خود تیراندازی شده. ساعتی از ظهر گذشته، آسمان جا به جا با تک ابرهای پراکنده تزیین گشته، بادی آرام و خنک خبر از شبی سرد دارد. شهر در آرامشی نسبی است. خیابانها نظاره‌گر حرکت همیشگی مردم هستند. چهار راهها مسیر را میان خودروها تقسیم می‌کنند. مردی آرام پله ها را پشت سر می‌گذارد. طبقه به طبقه به بالای ساختمان که میرسد کیف را کناری می‌گذارد. به ساعت نگاه می‌کند، آنگاه قدم زده و پیاپی پایین ساختمان را دیدبانی می‌دهد. دیگر بار نگاه به ساعت و باز هم قدم زدن و دیدبانی. این بار که ساعت را نگاه می‌کند ناگاه می‌ایستد، چهره‌اش حالت تشنج دارد. با گام‌های سریع به سمت کیف می‌رود. آن را باز کرده سلاحی را بیرون می‌آورد. آنگاه کنار لبه بام رفته با دقت خیابان پایین را می‌پاید. چشمانش بر روی خودرویی که از دور می‌آید قفل می‌گردد. سلاح را به سمت خودرو نشانه می‌رود. آنگاه در لحظه‌ای، ثانیه‌ای و آنی انگشت تیرانداز به آرامی ماشه را می‌چکاند. گلوله‌ای می‌جهد و فشافش کنان به سمت هدف روانه می‌گردد.
حال سوال این است: آیا تمامی این مراحل دارای نظم بود؟ آیا تمامی گام‌هایی که در نهایت به شلیک انجامید زیر چتر قانونمندی و قواعد مشخصی بود؟ پاسخ به روشنی مثبت است. تمامی مراحل بر پایه نظم و قانونمندی بوده است. حال پرسش دیگر این است: آیا سلاح هدفی را نشانه رفته بود؟ آیا تمامی آن مراحل قانونمند و دارای نظم زمینه ساز نشانه روی سلاح به سمت هدفی مشخص بود؟ یا در تمامی این فرایند منظم و قانونمند هدفی در کار نبوده؟ دیدگاه ماتریالیسم دیالکتیک میگوید درست است که تمامی حرکات، گام‌ها، بررسی‌ها و سنجش شرایط منظم و قانونمند بودند، اما قرار نبوده سلاح به سمت هدفی شلیک کند. گلوله جهیده از لوله سلاح کور و بی هدف به سمتی پرتاب شده است. ملازم کنید این طرز تلقی متناقضه. یعنی این نتیجه گیری و تبیین خود به خودی در بطن خودش با ماده قبل از خودش، این ثانیه‌ای که گفتم، یعنی رد تصادف و پذیرش نظم متناقضه در کل جریان البته. و این طوره که تناقض گفتن شروع میشه. پس آغاز تناقض. چرا این موضع گیری متناقضه؟ به چه دلیل؟ چون که وقتی شما میگین تصادفی نیست، تصادفی نرسیده به اینجا، یعنی منظم اومده، همون نظمی که حاکیست از قانونمندی. قانونمندی به معنای پیشبینیه، یعنی به معنای امکان پیشبینی دادن، یعنی قابل پیشبینی میکنه جریان رو. پس به معنای از پیش تعیین شدگی است. بارها مثال زدیم. چه آب وقتی میگیم در 100 درجه میجوشه قانون، یا چه اینکه سنگ در امتداد قائم در سقوط آزاد فرود میاد روی زمین، یعنی میتونیم پیش بینی بکنیم در چه درجه آب خواهد جوشید و سنگ در کدام نقطه خواهد افتاد. نتیجتاً توی بحث خودمون یعنی اینکه از پیش میشد، حالا ما نبودیم ولی میشد یا مقرر بود، دقیق ترین کلمه اینو بگیم، تعیین شده بود از پیش که قراره چی بیاد بیرون. ولی حالا صبر کنیم، اول بحثمون یه بار فرموله بکنیم تا اینجا که رسیدیم. همین که گفتیم تصادفی نیست اجالتا یک قدم خیلی مثبت از منتها الیه راست کنده شده. خیلی خوب. کنده شدن از منتها الیه راست به معنای نزدیک شدن به قطب مقابل، یعنی منتها الیه چپ. پس حالا بحث اینجا باشه. با توجه به مثال هایی که در مورد معنای قانونمند بودن به مثابه قابل پیش بینی بودن زدیم، همین که شما گفتین تصادفی نیست یعنی نزدیک میشین به این مطلب که توی ابر هیدروژنی اولیه هم به فرض قابل پیش بینی بود یا معین شده بود که چه چیزهایی در راه هستند.